داده بودم به دوستان بیام ولاگ رانندگی گردش تو شهر لوشان رو بگیرم براشون. خودم راستش اولین بار میام لوشان، دارم نشد بیام، کم سعادت. این که امروز پنجشنبه 23/11/1403 بهمن ماه، خب تصمیم گرفتم که بیام یه ولاگی بگیرم. البته قبل اینکه الان ولاگ شروع کنم یه ولاگ رانندگی تو شهر لوشان رو گرفتم، یه سری توضیحات درباره شهر لوشان دادم که الان مجدد قراره بگم. ممکنه برای دوستانی که اون ولاگ رو الان دیدن و اومدن ادامه این یه خورده تکراری باشه، ولی خب ناچارم یا وظیفه‌مه که بگم برای عزیزانی که این ولاگ رو نگاه میکنن. شهر لوشان اولین شهر استان گیلان از سمت قزوینه، جز شهرستان رودباره. تا قزوین حدود 75 کیلومتر فاصله است. شهر چون تو حاشیه هستش، منظور بین دوتا راه اصلی، جاده قدیم قزوین به رشت و جاده اصلی که اتوبان آزادراه بهش میگن، نمیدونم. واسه همین کم پیش میاد کسی از این بر رد شده باشه، غذا بخواسته بخوره یا به حال علاقه داشته. اکثر مردم اینجا کرد، لور، ترک، لک و رودباری هم. این زبانشون هم همین هلوهوش میچرخه. ترکا که به خاطر نزدیکی به زنجان مهاجرت کردن، کردا لورا هم زمان رضاخان که به این شهر تبعید شدن، همینجا ساکن شدن و موندگار شدن. جمعیتش حدود 190,000 تا من خوندم. جای دیدنیش تابلو مثلا به داماش میره، من یادم نیست داماش جزء اینجاست، ولی خب جزء شهرستان رودباره. شهرستان رودبار واقعا شهرستان زیباییه. یعنی مثال خودم قبل اینکه فضای مجازی بیاد یا مثلا اینستاگرام خیلی جدی کار کنم ولاگ بگیرم، فکر میکنم مثلا شهرستان مثلا رودبار مثلا جای دیدنی نداره، شهر فقیریه، در صورتی که واقعا جای دیدنی زیاده. یعنی شما بهار شروع کنین تا آخر تابستون، مثلا پنجشنبه جمعه تعطیلات یا روزهای دیگه نکنم بتونین همه جاشو برین. بعد جالب اینه که تو همه فصل زیباست. مثلا من ولاگ داریم حاشیه میگیم، مثلا ولاگ پاییزی سیدشت رو براتون گذاشتم، اون تو بهار اونجا واقعا معرکه است. حالا برگردیم به همین توضیحاتمون، یادمون نره. شغل مردمش اکثرا باغ زیتون دارن، جو کارخونه سیمان، زغال سنگ، کوک آهکی. تقریبا بهش میگن جزو شهرهای صنعتیه. و مردمش بیشتر و همین کار مشغوله. جای دیدنیش داشتم میگفتم داماش بود، تو راه از این برداره، من نمیدونم جزء داماشه یا نه. یه آب گرمی داره به ما اسم سنگرود، واقعا آب گرم قشنگیه. من تو سرچ کنین میاد، یا مثلا من یک سال فرصتی حتما میام. خیلی باحاله، آب گرم قشنگیه. همه جای گیلان ما زیباست. الان داریم میریم به سمت منجیل. تا شهر هنوز تموم نشده باشه. ماشین کامیونا جاده مشترکه، یه خورده باید احتیاط کنیم یواش بریم. از اینجا تا رودبار فکر کنم تا رشت 1 ساعت و 20
دقیقه با کیلومتری و دقیق نمیدونم الان تابلو میخوره. ما مرکز شبان روزی زدم و دوستان تو اون چیز ولاگ توضیح دادم. من منجیل تر بودم، بیمارستان منجیل 9 ماهی تر بودم و این بنده خدا از دوشان مثلا نصف شب می اومدن حالشون بد میشد. خیلی سخت بود براش واقعا. تو تاریکی ماشین داشته باشه نیش آخر شب این برای ماشین گیر نمیاد، مخصوصا زمستون پاییز باشه خیلی وحشتناکه. همین بنده خدا سخت. الان دیدم این درمانگاه شبان روزی دادن واقعا خوشحال شدم. گرچه حق مردمشون بیشتره ولی خب به حال نعمتی. باز سریعتر به دکتر برسن. ولاگ رانندگی از جاده قدیم رودبار به رشت و از رودبار به امامزاده هاشم گذاشتیم، از رشت به رودبار کامل گذاشتیم جاده قدیم. از اتوبانم از آزادراه هم گذاشتیم از رودبار، ولی خب خواستیم هم از دوشان شروع کنیم این دفعه، یعنی اولین شهر استان گیلان، چون من از چابکسر گرفتم تا رشت، اونورم از آستارا از رشت گرفتم به آستارا و تالش به آستارا برم خواستیم کامل بگیدیم. مشکل اون ولاگ این بود که آهنگ میذاشتم روش توضیح نمیدادم. دیدیم که دوستان علاقه دارم من صحبت کنم رو ویدیو توضیح بدم، در حد اطلاعات ناقصم. خوششون اومد گفتیم هم ولاگ بگیریم هم توضیح بدیم. ببخشید یا صحبت میکنم 1 ساعت که نمیتونم صحبت کنم. اول توضیحاتو میدیم چون آزادراه معمولا جای چیز خاصی نداره، صدای جاده و اینا باشه. من خودم همین این به اسم جاده قدیم روشان منجیله. من خودم اولین بارم میام، چون مورد کامیونا زیاد بودن. میخواستیم بریم همش از قزوین آزادراه میرفتیم. اگه شما دوست دارین شهر رو ببینید، دوست دارین سر بزنین، غذا بخورین، حتما بیاین. ولی اگه حوصله رانندگی ندارین، ترمز بگیرین، کلاژ بگیرین، رو میبینین آروم برین، یا عجله دارین جای دیگه دارین، از همون آزادراه برین. حتی جاده قدیم هم توصیه نمیکنم، اونورم زیاد کامیون میاد نمیشه سبقت گرفت و سرعت رفت، خطرناکه واقعا. آزادراه بزن. در مورد آزادراه رودبارم که دور میزنه بریم جلوتر همونجا توضیح بدم بهتره. یادتون میره یا ممکنه بخش رودبار رو نگاه کنن همونجا توضیح میدم. برن از جاده لذت ببرین و یه سبقت برم سقف ممنون. سنگ میریزن شیشه برنگ میخوره، مجبوریم پشترشون نبود. حالا من با سرعت رفتن، حالا سرعتی نیست 80 تا الان با 70 تا بعد مجاز 80 تا. رودبار 21 رشت 90 کیلومتر. 90 تا رو با سرعت 60 تا برین همون هلوش 1 ساعت 1 ساعت و 20 دقیقه با این ترافیک و سرعت میرا و اینا 1 ساعت 20 دقیقه استاندارد زودتر خبری نیست. اینم توضیح بدم که من ولاگو از رشت به اینجا نگرفتم چون حالا ما پشت به آفتابیم. از اونور میگرفتیم آفتاب تو دوربین میخورد، تو شیشه میخورد، اینجا تصاویر قشنگ نبود. ترجیح دادیم بیایم اینجا از این سمت بریم. اگه روز ابری باشه راحته، میشه از اونورم گرفت.
قسمت شد فرصت داشتیم زنده بودیم یه دونه از اون ور میگیریم، گرچه زیاد فرقی هم نمیکنه. دوستان کامنت میذارن، ببخشید من توضیح میدم، همیشه کامنت میذارن چرا آهنگ گیلکی نمیذاری؟ به خدا کپی رایت اذیت میکنه. یعنی فکر نمیکردم آهنگ سپید جان و آهنگ سیاکل و اینا آهنگایی که مثلا تو عروسی ها میزنن، مثلا ارگی همچی چیزی، اونا ما تو کپی رایت داره، ما گذاشتم کپی رایت. حالا چیزای رانندگی زیاد درآمدش زیاد مهم نیست، چون زیاد بازی هم نمیخوره، دلیه تقریبا، دلی هم که نیست، انجام وظیفه است. چون یه تعدادی به بالا کپی رایت بخوری کانالت بیشتر، مثلا کپی رایت استرایک بخوری کانالتو ببندن، اینجوری مثلا دنبال حاشیه نمیریم. ما زحمت کشیدیم برای کانال. شما اگه از صدای ما خوشت نمیاد، اگه مثلا آهنگ ما خوشت نمیاد، صدا رو قطع کن، خودت یه آهنگ پلی کن. تو کانالمون تلگراممون هم آهنگ گیلکی میذاریم، سعی میکنیم بذاریم، اونا رو پلی کن، لذت ببر. وگرنه من خودم خوشم میاد الان تو این ضبط ماشین آهنگ بذارم، چون انقدر آهنگ قدیمی دارم مجبوریم آهنگای کپی رایت نداره بذاریم واسه خالی نبودن عریضه. شما ببخشید. برمیگردیم، یعنی از انتهای منزل ما شروع میکنیم ادامه رو اگه شهر رو خواستیم دور بزنیم. من داشتم میادم دقیقا نکردم جاده یه طرفه شده یه مدت.
خونه میرفتیم چند سال دیدن محصول نمیده، منبعش موثق نم توضیح ندم بهتر. ولی من از چند نفر شنیده بودم به حال باز ربطی به کار ما نبود. دیروز ولاگ رانندگی توی آستانه اشرفیه رو گذاشتم، تو بارون بود. صبح که بلند شدم من ساعت 1:08 راه افتادم به این سمت، دیدم یه آقای کامنت گذاشته تشکر میکنم از شما دوست عزیزم، ولی آهنگاتون تکراری شده، یه توضیح هم بدید. به خدا اولا که آهنگش مثلا در این حد بود، ولاگش هست، بعد من از اون اول تا آخرش هم توضیح میدادم، هم خیابونا رو میگفتم، هم مثلا مردم چی دوست دارن، مردم چی میخورن، مردم چی دارن. فقط به خدا اسم فامیلیای چیزو نگفتم، چیزی که خودم اطلاعات داشتم. با به عنوان یک گیلانی بچه آستانه اشرفیه نیستم، ولی خب اون دیگه شنیدم، 10 تا ولاگ گرفتم، به حال اولش توضیحاتشو خوندم، تو اینستا دیدم، دوستان تعریف کردم، خودم رفتم دیدم، هر چه اطلاعاتی که خودم داشتم تو ذهنم بود، حالا میدونستم درسته اونجا گفتم. حداقل 2 دقیقه از ویدیو رو میدیدین یا ببینین بعد نظر بدین. واقعا سرسو بلند میشه آدم میخونه اعصابش خراب میشه. البته اینجا آدم زیاد هستن تو دوره، مثلا میبینیم کلا گفتم. همه جالبی نظرات دوستان رو میخونم، نه اینکه چیز باشه. همین مثلا که توضیح بدم تو ویدیو شاید بعد 30 تا ولاگ 20 تا بعد 20 تا ولاگ من دوستانی که به من گفتن توضیح بده بهتره حرف بزن، مثلا به ذهنم رسیده، مثلا نظر دوستان گرفتم. جاده رانندگی تو رشت رو گذاشتم، اولین بار همینجوری توضیح دادم، دیدم به نسبت ویدیوهایی که مثلا حداقل من 9 تا یا 10 تا ویدیو رانندگی تو رشت رو گذاشتم، این از همشون پاسپورتش بهتر بود. تنها 1.6 باز مثلا به نسبت بازارها ویو نخوره، ولی خب که دوستان دیدن یا مثلا مفید بوده براشون، خوششون اومده، ما ملاق برای ما مورد پسنده، ترجیح میدیم همین روش انجام. چون راستش من از رانندگی زیاد خوشم نمیاد، زیاد علاقه به رانندگی ندارم، مجبور نشم رانندگی نمی کنم به خاطر رعایت نکردن دیگران، اعصاب من خراب میشه، ضعیفه. خودم اون ویدیوها رو زیاد علاقه نداشتم، ولی خب وظیفه‌مه که نشون بدم، هم به دوستانی که خارجن، دوستانی که به گیلان علاقه دارن، نسل آینده چی بوده. چند روز پیش من شب داشتم هم تو یوتیوب میچرخیدم، یه ولاگ رانندگی از لاهیجان دیدم. این دست راستمون اگه دید داشته باشین، همون آقای طرفک و اینا مشخصه، همین آزادراه قزوین به رشت برف زده واسه چند روز پیش نشسته. برفش فکر کنم کمه به نسبت های سالهای قبل، زیاد روز برفی نداشتیم امسال. اینم درخچه های زیتونه برای بیابان زدایی کاشتن، چون کوچیکم معلومه مامورای عزیزم اینجا هستن، این جاده مامور زیاد داره. باز این جزء جاده‌های تصادفی گیلانه، خاطر حجم زیادش. یعنی شما تو تعطیلات نیستن بیای اشکت در میاد، یه ترافیکه یه شلوغه، ترجیح میدیم مثلا به این سمت برید کل 15 روزه که نه 20 روزه مجموعه عید و این ور اون ورشو سعی می‌کنیم مثلا این ور نیاییم.
ترافیک من عید اینجا تر بودم، من وارد منجیل شدم، شهر زیبای منجیل. این توربیناش هست منجیل میگی همه تو ذهنشون اون توربیناش الان باد نمیچرخه، منم زور به بعد میچرخن. این بیمارستان 31 خردادم این دست چپ ماست، همین الان شما دست چپ میتونید ببینین 31 خرداد 69 یه زلزله بزرگی اومد تو منجیل، کل گیلان خیلی خسارت داد ولی تو منجیل خیلی شدید بود، چند ده هزار نفر مردن کلا با خاک یکی شد. عکساشو سرچ کنین میاد، خیلی کشته داد، جز 10 تا زلزله بعد تاریخ بوده. خیلی یه مستندی از این چیزش دیدم، از قبرستونش شهر چشم مار میکنه قبر است. روشون شاد میشه. داشتم میگفتم همین کتاب علوم تجربی با سفید میدهیم این توربینا هستش، همه منجیل رو با همین میشناسم، منجیل و باد خیلی باد میزنه باورتون نمیشه. زمستون اینجوری باد بود میخوام بیمارستان بودیم اسم میکنیم ما رو بکنه ببره. مثلا بلاگ گردش رو منجیل ما هم هست تو کانال، سرچ کنین میاد یا تو پلیلیست هست، اگه من یادم باشه لینکشو میذارم براتون. قشنگی عجله چرا نگاه کنین دیگه، لذت ببرین. از شهر خودت اومدی این 56 تا مال چیه، از شهر خود اومدی اینجا لذت ببری دیگه. والله ساند به ساند گیلان قشنگه، آرومتر برو لذت ببر. ما شاید ما دیدیم به خدا برای ما هم تکراری نمیشه این زیبایی، آرومتر برو لذت ببر خانوادت. شهر منجیل هم جز شهرستان رودبار دیگه، همه منجیل با این بادش میسازن. زیتون داره، چیز محصول اصلی زیتونه، صد تا حاشیه داره، با صد منجیل میشناسنش. بر روی سپیدرود زیبا، سپیدرود بزرگترین رودخانه شمال ایرانه، تقریبا آستانه اشرفی و لایجان و از این بر انزدی و اینا همه سپیدرود تغذیه میکنه برای کشاورزی و لوشان رو گفتم این منجیل نسبت به لوشان کوچیک‌تره. چیزی که من میبینم جاده سمت الان میریم بهتون نشون میدم، این جاده میخوره به سمت تارم. اینجا تارم چیزی یادمی تارم فکر کنم 2 تا بخش بود، یه بخشش تو جاده گیلانه که اشتباه نکنم یادم باشه، چون دفترچه روستایی نمی اومد این شهرهای اسم برده بودن 10 سال پیش چون راهنما نمی‌زدن. مثلا چی بود بخشش فکر کنم جاده گیلانه. جادهش خیلی قشنگه، راجب جادهش اون تو ولاگ گردش تو منجیلمون اون جادهش یه چند کیلومتر رفتیم، حالا کامل نرفتیم. تو پلیلیست شهر رودبار میتونین ببینین، ولاگ زیاد گذاشتیم ولی خدایش در حد و اندازه این شهر نبوده، کار ما فرصت نبوده. یک نفری ما با گیلان پوشش بدیم، در رودبار در شأنش نبوده خودش.
واقعا اینجا زیباست. واقعا جا داره ویدیو بگیری، ولاگ بگیری. اینجوری یه چیز دیگه هم هست. آدم نمیدونم درسته یا نه، آدم همین زیبایی رو نشون نده بهتره. زیبا بذار بمونه، تخریب نشه از اون نظر. الان شما راه ما دریاچه حلیمه جان هست، دریاچه هنوز ولاگش هم هست. واقعا شما میرید اینقدر آشغالات حالت به هم میخوره. این دریاچه واقعا قشنگیه، چون بین راه چیزه، بین راه رشته اکثر نهار میخوام بخورن، هم دستیه چی چیزی. اینقدر اون حجم زباله اونجاست، حال آدم هیچ جا نیدم اینقدر زباله باشه. همین یه سری چیزا بمونه برای نسل بعد. وظیفه ماست نشون بده، وظیفه ماست. جاده بالا فکر کنم ریل، آره ریل قطار مشهد به رشت. اینجا آدم نمیشه تصمیم بگیره بره بهتون صد رو نشون بده یا تونل بره. اگه دوست دارین جاده گذر رو ببینین، اون ولاگ منجیل رو نگاه کنین. این پارک هم پارک اسمش یادم نمیاد، پارک زیتون بود یا اسم نداشت. من دقیقا نگم یهو چشم خورد. این پارک خیلی باحاله، خیلی قشنگه، قشنگ با ویوی سد منجیله. اگه دوست داشتین حتما ولاگش رو ببینین. رانندگی نمیشه به همشون پرداخت. ولاگ نزدیک یه ساعت خوردی باید بشه. فرزانگان رو برده بودن تیزوشان، برده بودن برفازی بنده خدا. و تو راه برگشتش اتوبوس تصادف میکنه، ترمز میکنه و فکر کنم 9 نفر مردن. 9 نفر مردن. راننده رو، مدیر مدرسه و مرکزی که معاینه فنی داده بود به اتوبوس و اونا، اون که پلم کردم اونا رو دستگیر کردن. خودمون میریم معاینه فنی میگیریم، کافکاری بود چند تا یک کارتی دستت میدن، شما میبینید ترمز نداریم. ما حالا رانندگیمون خوب نیست، احتیاط میکنیم، یکی احتیاط نکنیم میزنیم، ترمز نداره. ترمز نداره، چرا ترمز نداره؟ دید نداره. اون تاریکی خودت باش نیست، این که وان خود وایسی نیست. معاینه فنی هم داره. چراغا رو چک نمیکنن، مطمئنم. من تا حالا 10 بار که زیادش 4 بار که رفتیم، 4 بار که رفتیم حالا من ندیدم چراغ و برف کن اینا رو چک کنن. فقط میاد یه آلندگی رو چک میکنه، چی میده ترمز میزنی، چی میچون ترمز هم میدن خودش. این ماشین 2-3 بار شده من ترمز جا گذاشته، خداشون تصادف نکرد ولی خب سر سرعت نیست. جاده رودبار وصل میشه به آزاد راه، میبینید دارن میچرخن.
سرده شباش، یعنی واقعا شباش سرده، اینجا تقریبا کوهستانی ماننده. مغز و استخون ما تو چادر یخ میزد، با اینکه مثلا اوور داشتیم، نمیدونم چیز از اونو پوشیده بودیم، بافت بود، یه بخاری نفتی فکر کنم چیزی روشن بود، مثلا نمیشد سرماشو وصل کرد. جا خیلی سرده شبا تو همین تایم زمستون، درخت‌ها من خدا خوش بشن واقعا هم بالای کوه هم به چرخیم دید داره، اون مسکنه میره رودباره، اینجا ابدیه. این جاده چیزم فعلا بسته است، مثلا توضیحش اینجا میدم. جاده که رودبار رو دور میزنه، بزرگراه آزادراه، اینو نفهمید برنامه چیه. یکی میگه بزرگراه، یکی میگه آزادراه. جاده آزادراه و بزرگراه خوش تعریف داره، چیزی که من دیدم مثلا 3-4 بانده باید باشه. جاده فقط گذاشتم بزرگراه. جالبه، حالا اینجا نه، ولی خب مثلا خیلی بزرگراه سرعتگیر داره، کربندی سرعتگیر میذاره. بعد داشتم میگفتم ماشین رفتیم، این به خاطر تعمیرات تعطیله، گفتم تا عید نمیشه تعمیر کنن، گفتم تا قبل عید چیز کنن، تعمیرش کنن که به عید واقعا اینجا ترافیک، یعنی دوستانی که اومدن میدونن، یعنی شاید شما 2 ساعت 3 ساعت اینجا بمونید توی شهر و رودبار. مثلا ما رفته بودیم تعطیلات 13 روزی داره اشتباه کردیم، واقعا اشتباه کردیم. رفتیم به چیز پارک جنگلی سراوان، یعنی پارک جنگلی تا دور برگردونی که میره سمت جاده سراوان به فومن و سوم سرا اونور، میکنم 2 کیلومتر همچی چیزی، 1 کیلومتر 2 کیلومتر شاید هم کمتر، تقریبا 55 دقیقه ما تو همون ترافیک باید تکون نمیخورد، قفل و میکرد غلط کنیم از همین مثلا ببینیم. واقعا بیرون نمیاییم، گیلانی ها مثل شاید گیلانی ها که نیم داخله بمونم، خودم اینجوری هم مثلا کسایی که دوره برمونم معمولا بیرون نمیایم، باشه مثلا میریم سر باغ خودمون، مثلا پیاده تو شهر دور میزنیم، جای تفریح واقعا نمیشه رفت، مسافرها برن کیف کنن. اینم ورودی شهر رودباره، به شهر زیبای رودبار، شهر زیتونه، شکوفه‌های زیتون. روشان رو نوشته بود خورشید گیلان، آفتاب گیلان. اینجا یه خورده مشکوک باشی میاره پایین، همه جا تو میگم. این بخش ترافیک هم من به خاطر هم ایستو بازرسی شهر رودبار ماشاءالله معدن زیتون فروشیه. درست نیست بگیم ولی خب باید بدونی از یه جای، مثلا تو روغن زیتون و زیتون پرورده باید بدونی. مثلا یه فروشگاه کوچیکی هست من اینجا دوستان معرفی کردهش، خوبه خدا رو شکر. خواستین کامنت بذاریم بهتون شماره تماس هم اینا رو بهتون میفرستم، پیجشون رو میگم، ارسال هم میکنن. روغن زیتون پرورده اینو من گرفتم، زیتون که دیگه چیز مشخصه، واقعا خوب خودمون مصرف جلوتر بهتون. پنجشنبه رودبار، پنجشنبه بازارش روز پنجشنبه است. ولاگ گردش و رانندگی و قدم زدن و اینا رو تو کانالمون گذاشتم، هم تو غروبشه هم روزشه. الان ساعت حدود 10:57 دقیقه است. پنجشنبه میشه اینجا خود رانما میزنن. بازار پنجشنبه هاش این کنار یه دونه چیز هواپیماست، رستوران
صبحونه فکر کنم تا ساعت 10:30 صبح میده. سلف سرویس. دوستان رفتن تعریف کردن خواستیم مسیرتون خورد صبحونه خواستیم بخورین اینجا میتونین بخورین. دوستان تعریف کردن من خودم نرفتم. ترجیح میدم برم قهوه خونه. صبحونه قهوه خونه ای هم لوبیا نیمرو با کلاس. رو میرم این فروشگاه رو بهتون نشون بدم اگر نه اونلاین سایت میشه. اینجا اشتباه نکنم بهش میگن خلیل آباد. زیتون داره آدم نمیدونه کجا بخره. آره زیتون علی تیربرق رو دیدین 207 وایساده دقیقا کنارش نوشته زیتون علی شریفی. قبل پل هوایی چیزتون باشه رسیده به پل هوایی. من خودم هم گم میکنم باید یواش برم. بیمارستان ولیعصر رودبار اینجاست. خدا نکرده مشکلی پیش اومد بیمارستان داخل شهر منجیل خارج شهر اسلام آباد و اون که کلا از جاده خورده دورن. این حداقل درست این رستوران جهانگیر کنارش پنجشنبه بازاره تا ظهر پنجشنبه بازارش کوچیکه بازارش ولی جذاب. بلاگشو گذاشتم 3-4 هفته پیش اومدم گرفتم. رد شدیم همین چیزی که شهر رودبار رو دور میزنه پل زیتون بهش میگن دادگاه زیتون میگن یه چیز زیتونی شدیدم. گفتم واسه تعمیرات تعطیله. یکی دوستان کامنت گذاشته بود که از اونجا هم فیلم بگیرید. ما چیز خاصی نداره فیلم بگیریم بسته هم هست آزاد راه دیگه فقط جاش مشخصه. جاده فریه فروشگاه چیزی جذابی نداره جاده است. این دوباره من بگم این یه پیج ادمینی دارین رودبار آفیشیال اگه اشتباه نکنم اسمشون رو من نمیدونم هم سن خودمونه جوونی اینه فکر کنم فعالترین ادمین کانال پیجیه که من میشناسم. واقعا بنده خدا زحمت میکشه تو تعطیلات با همین برف از اون میاد از امامزاده هاشم میره لوشان مستند تهیه میکنه مثلا اخبار روز به روز. مثلا یه پرای دیگه داره بنده خودم پرایش هم داغون شد. مثلا میره یه علاقات تو برفا میره یه علاقات مثلا جلو لاده رو باز میکنه این پای سرشون میره فیلم میگیره اینجوریه. خیلی زحمت میکشه واقعا. من ندیدم کسی انقدر زحمت میشه نه مثلا ادمین پیج واقعا زحمت میکشه. بشه مدال چیزی باید بدیم. این جاده مستقیم میره به رستم آباد همون جاده قدیمه نوشته راه قدیم. این دست راست هم میره آزاد راه. جاده قدیم رو قبلا گرفتیم تو پاییز هم بوده جاده قدیم رودبار به امامزاده هاشم سرچ کنید تو پاییز بوده اون درختای قشنگی بوده. ماشین اونجا وایساده
دست خدای اونو بعد جام از وایسیم کمکش کنیم. رو من ماشین امروز زیاد سر در نمیاد. نیسان سواره اینو معمولا وای میسن یا آفرودی یا اونو واردم. اما ماشین درد روغنشو بدونیم واضح سر صداشو میفهمیم. از اون که باید موتور تعمیر کنیم میتونیم در اینجا ترافیک انشاءالله که دوستان کمک کنیم. خودمون داشت به حدیش خیلی بنده خدا زحمت میکشه. واقعا یه خودم زحمت کشیه. اگه این اینستاگرام داری حتما دنبالش کنید. عکسای زیبا میذاری، معرفی میکنه. خیلی آدم خوبیه. رش 60 کیلومتر، امامزاده هاشم 30 کیلومتر. بگم رودبار فقط این خیابون اصلیش که ما اومدیم نیست، یه بخشش هم یه جاده میخوره. هم پلیسا بودن، پلیسا نه، پلیسا برای بازرسی بودن. یک کم پایین‌تر دست چپش یه پلی میخوره میره اون سمت، طرف مسکن و فرمانداری و بخش تمام ادارات اونوره، یه بخش شهرم اونوره. یه چه گوسفندای خوشگل. این گوسفندایم کنار جاده وای میسن، آدم میپره یا میاد وسط. ما اینجا غروبا تو این جاده غروبا انگار دیوان مرگ اومده یه همچی چیزی. وقتی راننده نیسان هستی یه جوری دست راستت میان از میکنن. الان مامورا میترسن باید میکنن. شب مخصوصا بارون بزنه. من جا اومدم اشتباه نکنم ولاگ همون رودبار بارون رودبار بود. اومدم اینجا بارون شروع شد. وضعیتی برای کافر هم نیاره، نور هم نداره. اصلا میگیم خیلی بدجوره. سعی کنید یه جوری زمانبندی کنید تایم بارونی غروب اینجا نخوره، تاریک نخوره. یا مثلا خود دیرتر باشه بگم خلوت‌تر جاده بهتره، اما غروب جاده ها شلوغه. بعد این ماشین خارجی ها یا مثلا هدلایت و زنون دید که نداره. البته فقط به مزاحم شد. اون بارون میخورد چش آدم میگه یه جوری قابل بحث نیست. پیشنهاد میکنم این تایم اگه اینجا خوردین یا خیلی آروم برین یا برنامه‌ریزی کنین این نخورین. این جاده هم واقعا قشنگه، مخصوصا بهار و پاییز. بالا سر ما دقیقی اجازه جلوتره یه سایتی هست جمعه از اون سمیه میبینی که مثلا پاراگلایدر و چسب اسمشون دقیق من نمیدونم چیه دارم پرواز میکنن از جمعه میان پایین. خیلی باحاله. دست راست نیست یکی از این قواست. رفتیم ولاگ توتکابون و شهر رستم آباد رانندگیشو گرفتم. اگه دوست داشتین رو هم میتونید نگاه کنید. تو پلیلیست هم شهر رودبار میذارم. جای دیدنی توتکابون رو گفتیم، اسمش باز یادم رفت سرچ کنم. جای دیدنیش چه حلیمه جان یادم رفت بگم. دیورش چشمه است اونجا. فصلهای بهار آب میشه. این جز آسانه چیزم سخت شده. خیلی آبشار چیز باره چشمه است با هم ترکیبه. چیز عجیبیه. سرچ کنین میاد. بعضی روزا چیز داره آبش آبیه، مثلا دریای خلیج فارس. خیلی قشنگه، جالبه. بقیه سر
روش ویستان میکنن جزو بلستر حساب میشه. داماش، سیدشت، غار دربندرشیه، جای دیدنی تدکابون و رستم آباد. با خیلی دوستان صحبت کردیم، اونا گفتن، من نظر خودم نگم بهتره. اونا چون گفتن که ما میایم این تونل رو رد میکنیم، احساس میکنیم وارد گیلان شدیم. درشون درست میشه. تونل بعدی منظورشون شد، بعدی بکنم دقیق‌تر یه تونل هم جلوتر درست نیست. به حال نقطه صفر هم جز گیلانه عزیز ما. از نظر طبیعت و اینا میگه سرسبزی. تونل به بعد تونل یادتون میارم، تونل به بعد سرسبزیش قشنگ به چشم میاد. مثلا تو الان فصل بهار نیست، بهار قشنگ احساس میکنه درخت‌ها. جالبه مثلا ما چون میدیم اینور بارون میزنه، خیلی جالبه. میگه اونور بارون نمیزنه، اونور تونل. مثلا من بارا پیش اومده اینجور شده. یا برعکس اونور بارون میزنه میگه اینور. باز بهار هست دوستان، من گفتم بگم جالبه. بهشت آقا محمدی هست، بچه رستم آباد، یه تغییر روغنی فکر کنم داره. من چطور متوجه شدم یه موتوری داره، تعطیل چیز میشه، برف میزنه، بارون میزنه، تعطیل میشه. میبینید جای دیدنی اینجا رودبار، واقعا عکسای قشنگی میگیره. این بخش زیادی از عکسایی که من از رودبار تو بخش کامیونیتی میذارم زحمت ایشونه. دوستان نیستن تو اینستا چیز کنم، من میذارم که اون استفاده کنم، ببینم، یاد بگیرم، جای دیدنی شد، افتخار کنم به گیلان زیبا، ایران زیبا. خواستین سرچ کنید بام بهشت، اینجور دنبال کنید، عکسای قشنگی میذارم. این سمت هم که فرعی میخوره به دودکابون و رستم آباد، چیزایی که نام بردیم و اینا. سیدشت، سلانسر، همش یادم میاد. این سلانسر واقعا زیبا، تو بهار اینا، غار دربندرشی. ماشاءالله همه الان بلدن، میگیم مثلا تکرار گوگل و دنیای مجازی اومده دیگه، همه از ما بهتر بلدن، گیلان بهتر بلدن. اینقدر مثلا ویدیو دیدن، اینقدر جای زیبا دیدن، خودشون گیلانی هم. که این رانندگی تودکابون امروز گرفتم، دوست داشتیم اونم نگاه کنیم. شهر کوچیکیه، بلستر. این سمت سیدشت میرن، ولاگ جاده پاییزی سیدشت هم گذاشتم، سرچ کنیم پاییز رودبار میاد. میراث روستایی هم تو راهه، الان بهتون اونجا توضیح میدم. این موضوع داشت باشه 18
گیلان. اونجا توضیح میدم و حال دوستانی که ویدیو رو از اونجا میبینن براشون مفید. برف زد این هفته به خاطر شنبه و جمعه و یک شنبه برف زده بود، تعطیل بود کلا گیلان این هفته. برفی که میبینین به خاطر ما رو دیدین یه قلب بنفش برای ما بذارین، علاوه بر کامنتی که گذاشتین نظرتون رو گفتین یا گفتین کجا رو بگیرین، یه قلب بنفش هم بذارین بدونیم تا اینجا رو دیدین، علاقه داشتین، زحمت ما انجام وظیفه ببخشید انجام وظیفه ما رو دیدین، خستگیمون در بره. ممنون ازتون. جاده قدیم ببین دید نداره، دست چپه شما نگاه میکنی کار کامیونه، خیلی شلوغه دیگه. من میبینم چرا شلوغه، جاده بستن نبود چون باید ورودی گیلان و شنبه و یک شنبه بستن، 48 ساعت بسته بود و حال مسافر میاد اینجا هم به خاطر برف و اینا هم به خاطر چی جاده خطرناک، جای دیگه برف میره گیر کامیونا و چیز اجازه داشتن باشه شخصی ها رو. اینجا هم شهرانه، یه جاده ای میخوره دقیقا اون استخجان، این استخجان همین حلیمه جان همه جزش دریاچه رو فکر کنم رد کردیم. قشنگه ولی دلگیره. ببین درخت‌ها ولاگ بهارشو گذاشتم، نگاه دوست داشتی نگاه سبز آدم رویه میگیرم. اینجا این جاده میخوره، این دست راست ما رو دیدین اینجا همین اون بالای تونل یه عکسی از خیلی معروف هم هست از جاده رودبار به چیز همینجاست. کلی از این بار سوال کردم فهمیدم خیلی جایی قد یه خورده جادهش بده، مثل ماشین تو شاسی باشه آفرودی باشه بهتر، بارون زده باشه گله آخه یک کم هست. یا اینجا میگن این تونل بعد این تونل تازه حس میکنن وارد گیلان شدن. باورتون میشه برای خودم پیش اومده اینجا بارون میزنه میره اونور بارون نمیزنه، یا مثلا اونور بارون میزنه میومد اینور آفتاب. شاید سرسبزی رو حس میکنن، یعنی من قزوین رو رد میکنم مثل خود میگیرم. ببین
درخت‌ها به جاده اضافه میشه، شاید من خودم دقت نکردم، درخت‌ها به جاده اضافه میشه، اینا درخت‌ها دور بودن تا اینجا درختی نزدیک جاده نه، جا سبز میشه خیلی قشنگ. حلیمه جان، دیدین دریاچه حلیمه جان تابلوشو زده، ترسیدم رد کردم بهتون توضیح ندادم. این دریاچه عروس واقعا یکی از قشنگ‌ترین چیزای تو همین جاده قابل دسترسیه، یعنی فکر کنم 2 کیلومتر باید راه بدین روستای حلیمه جان. دقیقاً کنار دور تا دور دریاچه جای نشستن هم هست، سوپرمارکت و اینا هم داره، سرویس بهداشتی هم چیزی یادم برای غذا خوردن و اینا و آشغال زیاد داره. ان شاءالله که تمیز کنم. اون روزی که ما رفتیم وسط هفته بود، خیلی آشغال داشت، واقعا حال آدم گرفته میشد. میتونین اینجا برید، بلاگش هم گذاشتم تو کانال، دریاچه عروس سرچ کنید. جنگلی هم قشنگه، دورنیکا پارک جنگلی دورنیکا. اینجا شلوغه، تعطیلات، دقیقا میره کنار رودخونه، رستوران داره، سرویس بهداشتی داره، بالاچیق داره، مسائل بازی برای بچه هم داره. اما عجب من دارم میرم 90 دارم میرم، حداقل داره 120 تا میرم. چند ماهی هست کردنش الکترونیکی. جاده قدیم فوتبال به امامزاده هاشم تو هم یکم جلوتر این با هم یکی میشه، یعنی شما ادامه مسیر و سراوان امامزاده هاشم دقیق‌تر هاشم سراوان اینا دیگه با کامینا یکیه، یعنی شما همجور سرعت داشت میری آزادراه تقریبا تمام شده است، باید یواشتر برین، احتیاط کنین. دست راست هنوز رو کوه برفه، یکم جلوتر بریم هم نزدیک امامزاده هاشم اونم برفا دید داره، هنوز برف کامل آب نشده. این برا باز کم اومده، ارتفاعات مثل حسیل دشت املش و یا طرف ماسوله
پاسدار اصلا به خلخال برای خیلی برسه انشاءالله که بازم برق خوب بیاد تابستون مشکل آب نداشته باشن. برف که نباشه چشمه ها خوش میشن تابستون گرفت کنیم مثلا پارسالون سال بهار ما رفتیم بودیم چشمه آخرین بهار بود تابستون فکر نکنم مثل بود بازارچی لاریخانی جاده سیاکر خوش شده بود آب نمید بود. امامزاده هاشم هم ولاگشو گرفتیم گذاشتیم میکنم اسکاشین اونم نگاه بالا رفتیم دو امامزاده هم یه دور زدیم یه ویوی قشنگی داره اگه خواستین جایی استراحت کنین مثلا به تهران برین قبلش بیار پیشنهاد میکنم یه ویوی باحال یه سدی داره اینجا اسم سده سدشو یادم رفت جاده فری میخوره سد الان بستن ما رفتیم بلاک بگیریم دیدیم نمیذارم سدش قشنگ بود شهر بیجار شهر بیجار سد شهر بیجار هم دوستان شاید بلاک گیره باشه ما که قسمت نشد شاید ما یکی بلد باشم بریم یه راه دیگه سد شهر بیجار هم قشنگ بود جای دیدنی کامینا رو میبینی اونو دارن دور میزنن بیان با ما یکیش جاده قدیم میگه اینجا تمام شما هم خواستیم برید داخل امامزاده هاشم باید این دست راست رو برید کلو بچرخی که دامش برسه به امامزاده هاشم از این پایین راه نداره ببینید تابلوشو این جلوی امامزاده هاشم این دکای کبابی هست جگرکی و اینا اینجا شبیه صفای دیگه داره مشغولن که ما رو میرم هم ببینید گاهکی زده فاصله میخواد شیشه میبینید در کارو اینا رو ما صحبت کردم باشون یه دو هفته پیش اومد اونجاتون خالی باتری تموم شد میبینم یکم داغ کرد یکم توقف کردیم هم این خنکشی هم باتری رو عوض کردم داشتم توضیح میدادم اینجا جیگرکی ها شبا خیلی شلوغه بعد از این یکیشون سوال کردم گفت ما بیشتر شبا کار میکنیم یعنی شبا تا صبح مثل که روزا میبینی تک توک بازه به خاطر هم هاشمه تجربی بود دوستان گفتن به ما جالبش هم ما برای تعریف کنیم که از بلاگرای غذای گیلان بود گفت هر جا دیدین کامیون وایساده مثلا غذا اینا خوردن بدون اونجا غذاش خوبه معمولا این کامیونیا غذای بد نمیخورن حالا نه یه دونه وایساده رو به چیز کنین مثلا 3-4 تا وایساده این غذاش بد نیست اگه ندونین حالا بدونین که دیگه چون معمولا این کامیوندارا غذای بد نمیخورن اصلا تو کبابی ها خوب اینم جاده شهر بیجاره گفتم بهتون صد داره خوشگله شهر بیجار بلوکات بهستان بلوکات شهر این جلوتر هم بگم میبینین برسیم توضیح بدم جلو کنسل این امامزاده هاشم جز رشته روستای امامزاده هاشم این تابلو سفید رو میبینین این سمت راست که میره میخوره به سنگر این کاروانسرای شاه عباسیه جز آثار تاریخی باستانی تاریخی گیلانه دادنش به بخش خصوصی رستورانه فکر کنم بتونیم برین داخل بازدید کنین یه رو ولاگ هم اینجا براتون میگیرم یه روزی الان که داریم رانندگی میکنیم بعدم موقعیت
قشنگه داخلش. یه بلاگ همینجا براتون میگیرم. داشتم میگفتم امامزاده هاشم جز سنگره، شهر سنگر، روستای امامزاده هاشم جز بخش سنگر شهرستان رشت. یعنی اولین مرز رشت، شهرستان رشت همین امامزاده هاشم. سنگر هم که جز شهرستان رشت، بازارش دوشنبه هاست. بلاگ بازارش رو گذاشتم تو کانال. یه سدی داره، فیلمبرداریش ممنون نوشته بود. عکساش هست، عکس من گفتم گذاشتم قشنگه جز جای دیدنش. توضیحی چی که محاصم بگم یاد دیدنی تو راه هم دو سه تا دیگه مونده، برسیم بهتون توضیح میدم. نه تابلوش داریم میبینید، موزه میراث روستایی. بلاگش رو تو کانال گذاشتم. یه برسیم جادهش بهتر. یه شهرک مانند خونه‌های روستایی رو از جای مختلف گیلان آوردن اونجا چیز کردن. شما میتونید برید خونه‌های گیلان رو ببینید. بعد مثلا خونه جمع‌آوری شده، یعنی خونه دقیقاً همون جمع شده اومده اونجا بنا شده. جلوی هر خونه هم یه شناسنامه‌ای هست. بلاگشون مال پارسال بهاره، فکر نکنم باشه که قدیمی‌تره. حالا مثلا توضیح نمیدادم، وارد نبودم. حتما بهار بشه، بهار قشنگ‌تره اونجا. خود دلگیره. زمستون من دیدم بلاگش، حالا نرفتم. برگینا نبود. بهارش واقعا قشنگه. مثلا تو گیلان داری قدم می‌زنی اسم شاید میگم بهار تابستون اینا برید، یا پاییز هم بد نیست. زمستون دلگیره، چون به نظر من شاید شما خودتون جالبه. الان جادهشو بهتون نشون. برف اون سمت جاده بود، دید داشت برفی که این گفتم. تو سرعت دارم، زیاد نیست، شاید تو فیلم به نظر برسه. آروم‌ترم بریم، فیلم خیلی طولانی میشه. آقای کامنت گذاشته بود که انشالله به درآمد برسین، یه دوربین خوب بگیرین که لرزشگیر داشته باشه. این گوپرو 12، یعنی من 10 داشتم. والا گوپرو بالاتر دیگه لرزشگیرش جاده داغونه. خیلی جلوی جاده میگیره. شما
بالا پایین چیز رو احساس نمی کنید. جاده موج داره اصلا. همین یه تیکه چیز وای بالا مثل مرکز شهر رو فوتبال مثلا لوشن افتضاح بود جاده. این چاله های جاده وسط جاده دید نداره. من شما چاله یه خورده سرعت داشته باشی لاستیکت میترکه. لاستیکت هم تاریخش رفته باشه فشاری بیاد بهش میترکه. دیدم من فیلمشو. اینجا نه البته جاده تریکیده. کامیون رفته تو این جاده شیشه بالا بعد کامیون تو این جاده رفته جاده تاب داره یعنی شما یه خورده فرمون رو ول کنید ممکنه فرمون بره برای خودش چون اینجوری تو فیلم احساس نمیشه ماشین جلوی مثلا متوجه شین داره تکون میخوره پلیسرای سراوان پلیسرای ورودی رشت الان که فصل چیزی فصل تابستون بهار میشه اینجا اون سمت دوستان تمشک میفروشن آلوچه آلو جنگلی چاقال بادام میذارن اینجا میره به جاده سنگر سیاکل در اون جادهش کامل افتتاح نیست شما یه مسیری رو باید برید سنگر از اونجا جادهش کامل افتتاح نشده بلاگشو گذاشتم بالا جاده سراوان به سیاکل سرچ کنین میاد تقریبا از همه جاده کلامو گذاشتیم اون سمت هم الان میبینید دست راست الان برن میره سمت فومن و سومسرا تابلوشو نوشه شهر فومن سومسرا تالش دیگه داخل شهر رشگاهی نداره از همون بر جاده سرامان جاده قشنگه این جاده میراث یادم رو بگم این میراث روستایی همین جاده است یعنی همین چیز رو باید شما به سمت فومن برید یکی 2 کیلومتر باید برید قشنگ دست چپتونه میراث روستایی خونه‌های گیلان از جاهای مختلف مثل جلگه‌ای کوهستانی اونا رو جمع کردن اونجا بنا کردن فکر کنم 30-40 تا خونه باشه یعنی یه روز صبح تا ظهر شما در نظر داشته باشین برای دیدنش به دقت قشنگه فکر کنم شما تا غروب هم بمونید اونجا داخلش رستوران داره کافی شاپ داره سایس پیداشی داره بعد پنجشنبه جمعه اون تایمی که من رفتم بهار بود یا آقای میاد بندبازی هم میکرد یه سری برنامه دارن فکر کنم جمعه بیشتره میراث فرهنگی گیلان برنامه اجرا میکنه
دست چپ ما اون سمت الان پارک جنگلی سراوا، پارک جنگلی و مرداب سراوا، تابلو ورودیش این بعد دید فکر نکنم داشته باشین. دقیقاً الان دست چپ ماست. عکس مردابی است. این قایق پدالی ها سبز رنگی، این همینجاست. پارک جنگلی با جلوتر پینتوال داره. ولاگش تو کانال هم گذاشتم. بازخورد نداشت بودم مگه دوباره بره بگیره، ولی خب شما اگه همون علاقه دارین همونو ببینین، باز درخواست بدین ما مجدد. خواستین مثلا جای تفریح نزدیک برین یا آخرین برنامه‌تون برای رشت رفتن باشه، خواستین قبلش یه نهار بخورین استراحت کنین، یا مثلا تهران اومدین خسته این، میتونین اینجا استراحت. جلوتر یکم میریم محدودیت سرعت داره. قبلا سرعتگیر بود، سرعتگیرا رو حذف کردن، جاش دوربین گذاشتن. میانگین سرعت هم میزنه، فکر کنم 70 تاست. 8-10 کیلومتر میانگین سرعت میزنه، یعنی شما بین این دو تا دوربین 60 تا بیشتر برین، 70 تا بیشتر برین، متوجه میشه کم سرعت چیز نیست. سرعتگیر بود با خب بهتر بود. چند سرعتگیریش هست، دور برگردون اینو واقعا خطرناکه. من میریم چند تا میبینید، دانشگاه گیلان اینجاست، مسیر ادارجات، شرک صنعتی بگم شرک صنعتی رشت هم اینجاست، ورودیش هم اون سمته. این اصلا یه تیکه به بعد یکم باشیشون شلوغ‌تر میشه. حتی میگم الان پنجشنبه است، دانشگاه که تعطیله. صنعتی نمیشه، این شهر صنعتی رشت. یعنی خونه نرسیده پیامکش هم اومده. جای دیگه شاید یه ما طول بکشه، این میرسی خونه پیامکش اومده. شهر خلاق خوراک خوش آمدید. قبلا تابلوش بود که به شهر باران‌های نقره‌ای خوش آمدید. تابلوش یه چند سالی عوض کردن، هر دوش خوشه. باتری و گرمای دوربین اگه اجازه بده ما تا توشیبا رو فیلم برداری می‌کنیم. وگرنه بلاک تقریبا تمام میدان گیل، تمام میدان گیل اولین میدون رشته که از سمت
تهران میرم. فکر کنم دانشگاه تربیت بدنی باید باشه. دست راست اون دانشکده تربیت بدنیه، دانشگاه گیلان و علوم ورزشی. دانشگاه گیلان مثل علوم، مثل دانشگاه معارف، ادبیات علوم انسانی، فنی، دانشگاه علوم پزشکی، اینا همه دست چپه. تابلوی داره. دندون پزشکی تو لاکان شهر یه کلینیک مانندم داره، صحبتم زیاد، یه کلینیک مانندم داره، من سر منظری هست. بازار یادم رفت بگم بهتون، بازارش توضیح دادم ولی امروز پنجشنبه است. این دانشگاه گیلان دست چپ، این پل هوایی رو دیدین؟ دقیقاً اونورش، تو دوربین دید نداره. بزرگیه، محوطه خیلی بزرگیه، دانشکده‌هاش اونجا داخل. اومدم تا حالا مورد یه آب نتونستم بخورم چون باید زود برگردم، بعد از ظهر شیفت دارم، فرصت نشد. صبحونه رو من منجیل رودبار اونورا بخورم دیگه، من یه برآوردی که کردم دیر میکردم. سازمان آرامستان شهر رشت، قبرستون اسمش یادم بهشت رضوان بکنم اگه اشتباه نکنم. قبلا ولاگ یه چیزم گذاشتم، گلزار شهدای تازه آباد، آخرین جمعه سال 1402 ولاگشو گرفتم، کانال هست. صبح داشتم از اون لای می اومدم، یه دوتا از این ماشینای چیز بودن معلومه داشتن فوتی می بردن اونجا. بعد اونجا که افتادم میگفت به نظرتون آخرین مدل ماشینی که سوار میشین چیه؟ میگفتن این ماشین. همه آخرین مدلی که سوار میشیم همونه. تبلیغات چای فومنات.
باشه خوبه، عملش فقط چای ایرانی میخوری، هر جا باشه. حتی از این برم تو چیزم چای درست میکنم تو موتل خوب عباس آباد اون برا کارخون چایی نیدم، ولی اون تونکابان رو میدونم بالا بند و کارخون چای خوبی داره، چای ایرانی باشه، حالا چای خارجی نمیتونیم بخوریم. جالب میگه سمت ماسال و اینا بازاراش رفتم همه چای، هم شهرداری بلاک برفی گرفتم چای خارجی بود، ما هم چای خارجی نمیتونیم بخوریم، مثل معده هم قاطی میخواد. چای ایرانی خوردی؟ سرعت هواپیماست. باور کنید چش رو آمپر باشه 70 تا نره و اینا خیلی سخته خودتو کنترل کنی. واقعا سرعت کمی اینجا، اون 80 تا 75 تا. فرمانداری بود، اینم منابع طبیعی آبخیزداری استان گیلان. اینجا بیمارستان رسول اکرم مال تامین اجتماعی. بیمارستان 232 تخت خوابی رسول. من کمتر 400 تا من یادم کمش کنم، یا 200 تا بود یا 400. نزدیک میدون گیلی، اولین میدون ترمینال رشت هم اینجاست، دست راست چیز میخوره به میدان نیردریایی، میدان امام حسین. یعنی اگه خواستی بری سمت لای جان انزلی دیگه همین بر فرید چیز میزنن میرن، ولی کسایی مثل من میخوان طرف گلسار و میدون جهاد اون برا برن مجبورن مستقیم. باتری و چیز زیادی کنه تا توشیبا انشالله میگیریم. اینجا یه پل هوایی دارن میزنن زیر گذر، چیز شده یا نه افتتاح شده، ماشین نیدن بالا بیاد، کاراشو کرده بودن سمت همیدیان رو افتتاح کرد. یاد این آینه ها کاربرد نداره، اینجوری کار نمیشه. با ابری شد. دلار رو صبح نگاه کردم 88,000 تومان تا 95 تومن رفته بود چند روز پیش، 88 برگشت. تابلوی بالا رو دیدم یاد دلار بود. قیمت برنج افتادم، جالبه فصل برنج شد درو کردن اینا، برنج هلوش 89 90 کسایی که میشناخید به درخانه فروختن همین هلوش
الان هلوش 160 170 یعنی وایسادن کشاورز دستش خالی کنه همه رو بفروشه، چون معمولا دیگه کشاورز پول کارگر و چیزاش هم میفروشه، پول ندارن نگه دارن، میفروشن که مثلا خرج کنن. چون فروختن بعد یه قیمت پول افتتاح شد درست بالا میره. من ندیدم ماشین بره آقا. تقریبا 3 4 تا 5 تا پل همزمان دارن تو گیلان با هم چی میکنن. 2 تاش افتتاح شده، یکیش سمت حمیدیان بود افتتاح شده، یکی هم اینه یه طرفه است. زخ کردیم بریم بالا، یا زخ کنی کنسله همین هیچ بود جرد خودمون. اینجا یه دور برگردون داره به سمت سنبیله، چون من از اون میام میخوره به طرف بیمارستان حشمت و اینا. اداره آب اداره برقه جلوی هم جاد کشاورزی. جلوتر هم اداره هست و اینقدر دیگه داشتم بلد. اداره آب شرکت برق گفتم این آدن ها و برق کنار هم ترتیبشون این میدون توشیبای مستقیم که بریم میخوره به میدون فرهنگ و شهرداری منظریه. سمت چپ هم که میره یخسازی و فلک گاز و میدون رازی و یخسازی و مفهومن. سمت راستمون هم میرسه به نیو دریایی و میدان امام حسین و جانبازان و منظری یا دایجان. این تابلوشو میبینید دقیقا سامسرا. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. از این بلاک ببخشید زیاد صحبت کردم، سرتون رو درد آوردم. لایک و کامنت یادتون نره، لطفا حمایت کنید از ما، کانال خودتون مانه. انشالله که بازم بتونیم گیلان بلاک بذاریم. روزتون هم بخیر باشه.